جنگاور، تو هم مثل من هستی شاگردی عزیزم. کاری هر دیمان دشوار است هجری. همکار جای کار بیا که مدیر پرسیده است. مدیر؟ او باز دادوایی میکند. جنگاور را دستگیر نکردیم که انیق سرزنش میکند. این مرد یک عملیات مهمه برای پرسیده است. تستر بیا. چی؟ عملیات؟ چه خیلی عملیات؟ از کجا میدونم از کدام موزه اثرهای تاریخی را دزدیدن؟ تستر بخیر بیا خودت میفهمی. ربودن اثر تاریخی؟ شد. تمام همکار میایم. خیر. اثرهای تاریخی گفت کلتاکیل است؟ کبریم یک یگون چه نصیبی مو میشود؟ بزرگی گفته است بنی آدم اعضای یکدیگر است، لیکن بکوی در درونش یک خیلی شیرینر است. اکی ادو بدبختش بی پدر است. شوکتی به خانه امشب در بدر است. این بدبختو چی کردیستن؟ این جنگیلموی که باشه؟ بشه هیچ خیلی عملیات باشه؟ جلوت کمای گشنگی را سوخته ایسته؟ میریم حسابی برادرمون شکم از هیر میکنیم. سلام علیکم. چه برات سازی تنجی؟ شوکت سمان ممنون شدم. شوکتم جنگیلمو ای دست درست که بیاخل ممنونم. یه بچه چو کدی سازی؟ من نفهمیدم چی به مرای خبا واسه دارین؟ روم جزیره؟ ای بچه همون مینو را بیار کو ببینیم چی دارین؟ تست کی گوشنیم. شوکت تو اینجا چیکار میکنی ها؟ یکی این به من مراد گوید چی؟ آنها وضعیت را میفهمند. ای وای اگر کیلس گوید چی؟ کی از تو خیر این شوکت عملیات را برباد میدید؟ وای بدبخت یک دیوانه محلمونه در اینجا چیکار میکنه؟ شوکت بیرو خیر از اینجا، همه را برباد میدهی تو. بیرو یگان جا نمیرم. تو شکم سیر نکنم یگان جا نمیرم. فهمیدی؟ باز کیلس نگوی بی عقل. کیلس برادری را فراموش نکن. یا که پول دارن گفته این مرا بولوشون میدونی. باز مراد هم نگویی. خاموش باش گپ نزن. بامبر با امی حالا با بدیلی خودش که کمیسره شیمو کستون شبین میگه که کیسش پری پوله نگه در کیسش یتی نداره. جناب مجید جناب شوکت رفیقتون میشود. مجیدش کیه؟ یک دقیقه جناب رفیق. جناب شوکت با من درباره زمین گپ زده بودیم. او برای زمین 10 میلیون دلار پیشنهاد کرده بود، ولی من 15 میلیون دلار خواسته بودم. سودای ما نشده بود. فکر میکنم که جناب شوکت به گپی من آمد. ایت 15 میلیون امون 15 سن بته یگون چی بخرم. جناب شوکت آنجا صحبت میکنیم. البته چی منه جناب مجید بای. با اجازه شما من زود میایم. 15 میلیون ها. رو چی گپ است اینجا؟ نمیدونم این آدم از کجا پیدا شد؟ این مرد شبهناک است. چی شد زبید؟ سردارم هیچ چیز رو نمیفهمم. بی عقل همه چیز رو برباد میدهی. این تخیط چی بده اونه گندوخته؟ بی عقل یا طرف بی مجیدش کیه؟ این چی گپه؟ اون نمیتو کلتگی خب کن. یگان چیز فهمیدی؟ همین نوشنیکا پخست دارن هیچی رو نمیفهمم. خاموش. بازنامه مرا کلا بدیل از خون. بازنامه مرا کلتا کلاس نگویی. در کیسه هم گوش کنک است. پلیس ها مرا گوش کرده ایستادن. این بخدو قریب من ترا کلتا کلا چی
کی گفته ایستادند آنها؟ یه جنگیلمو دارم و نوشنی که تو چی آوازی که بیاد در نوشنی من امو آواز میاد ای تو پخص کرده من پخص میکنه ای مراد را از آن دیوانه خلاص کرده زود باید به میز برگردد. تمام همه شفا میدازم. زود دو شو از اینجا رو اکنون. تمام کمیسرم، بخشش زیاد که خطاگی کردم نفهمیدم. گوشامو میکشم دیگه خطاگی نمیکنم. دو شو. توکلت به خدا کمیسر. رو زود رو از اینجا. زینب؟ شوکت؟ چه زینب؟ شوکت بخیر است. چیکار میکنی در اینجا زینب؟ تو در اینجا نمیگشتی کو؟ یا اینکه به نزد برادرم خوراکخوری اومدی ها؟ برادرت؟ برادرم؟ برادرم گفته یعنی در این دنیای فانی همه برادرم که میگوین مومن برادر مومن است. برای همین گفتم. کمیسر مراد را در نظر داشتم. مراد گفتی؟ بله. من چرا با او خوراک میخوردم؟ یا خدایا تو دوست داشته او نیستی؟ دوست داشته؟ از کجا برآوردی این گپ رو شوکت؟ بشوخی نیستی؟ البته که نیستم. یا خدایا این خیلی نگفت به من کو؟ با تو چی گفته بود که؟ مده گفت که زینب بسیار رشک میکنه اخیر ای دسته و میگریزم میرم ایجا. مراد گفت. مراد گفت. با تو گفت؟ مده گفت. در باره من گفت؟ در باره تو گفت. اگر تو کمیسر باشی در کجا است حاضر؟ در چورای چیلشش بگرد آشخانه کارون بشتگه. زینب درون کارون نره بو امروز سانیتر ندینه محکمه گل بوتا برا. ما چی گفتی اسلام؟ ایوه هیچ گپ نه. بازی برادرم زینب توی میاندازه. شوکت تو بز نبودی که؟ این رو ببین. او اینجاست؟ کی اینجا هست؟ این خیل خودت رو بنادانی نزن. کی می شود دیگر؟ مراد. مراد در درون است ولی یک ملاقات مهمی داشته است. نمیخواهد که او را ناراحت کنند. حاضر من به او روزش را نشان میدهم. مشغول است میگویم. جناب مجید شما عائله دارید؟ وای بله. چرا در انگشتتان انگشتری نیست؟ انگشترین من و همسرم انگشتری نمیگردونیم. با همسرتان شناس شدن میخواهیم جناب مجید. مایلش البته میشود. کی ما رو با همسرتان شناس میکنید؟ وای وقتی ما با شما انگشترین رو نمیفروشیم چون که ما رو تنها با مردان عائله دار میفروشیم. وای همسری من به خارجه رفته است. این خیر باشد عذر جناب مجید. وقتی که همسرتون از خارجه برگشت بعد به ما زنگ زنید. میرویم. یک دقیقه جناب رفی. خانم سومان به کجا میروید آخر؟ حاضر روزت رو میبینی. آدمی به شرم. به همه گفتی که زینب از پسی من ندود. تو رو میکشم ابله. جواب همه این دروغگویی هایت رو میدهی. کی هست این زن؟ سردارم به فکرمی زینب است. زینبش کی است؟ زینب عروسی ماه. التماسی کارانه که مراد. التماس میکنه مراد نکن. با تو چیکار میکنند مراد؟ نه پر سردارم. چی شد آخر؟ چرا گپ نمیزنی؟ زبانت رو خوردی؟ زنک جان تو کی از خارجه برگشتی ها؟ چی؟
زنک جان گفت من میدونستی که بدبخت زینب ایخود کردنیه. گفتم که حاضر همی کارا در حق من میکنه. اگر نمیکرد سرمان در بلا گرفتار میشد. یعنی گوی چی میخواهی زبید؟ مراد این را نباید به من میکرد سردارم. این را نباید در حق من میکرد. این بچه دایم همین خیل میکند. ایستا چیکار میکنی؟ در رو ببند زود. سردار پیش را من نگی. من وقتمو بدبخت حساب من برابر کنم. 100 بار میگم زینب من دوست میدارم من میگیرمش. مالی میگه من دور میبینم با کفایم میرم. من میرم میکشم اول سردار. تو را دستبند میکنم زبید. بجای شین سلاحت را گذار. دستم رو سرده. ولی زنک جان من تو را بسیار یاد کردم. دیوانه هستی تو؟ دستم رو سرده. رفیق جان سرده؟ چقدر شیرین جنگ کرده استودن مثل گذشته ما همینطور نه جانم؟ بله مثل سالهای جوانی خودمان بودن. دیوانه هستی تو آخیر؟ دستم رو سر بده. زینب ما حاضر در عملیات هستیم. سردار امنیت و زبید در ماشین در بیرون بوده منتظر خودمان است. اینها باشند دزد اثری تاریخی هستند. چی؟ بله من از آنها انگشتر این دزدیده را باید گیرم. در نقش ثروتمند هستم. چی خیل؟ اینها انگشترین را در حال میفروشند که من خانه‌دار باشم. یعنی باید همسرم شوی نمیفهمی؟ اصلا اگر همسرم نشوی عملیات برباد میرود. اینها را دستگیر و انگشترین را بازپس باید گیریم. با من چی خیر؟ با من چی؟ نه زینب جان نه. اگر زن نمیشوی زن میگیرم من. زبید دیوانه ای. مراد فرصت خوبی پیدا کرد. حاضر همش را حل میکند. نه سردارم نه. من با این هر کسی اجازت نمیدم. آخر ما قطع زینب لیلی و مجنون هستیم. نمی خیلی هستیم. نکی نامردی مراد در بین ما میداره. دل ما را زندگی خنک نکنه. کلی روسیا گویا من بسیار میخوام که شوهری تو باشم. نمیفهمی مگر مسئله حیات ممات است. من هرگز همسریتون نمیشوم. زینب گوش کن. اگر همسرم نشوی برای مانع عدالت شدن دستگیرت میکنم. آخر کافی است. اینقدر صحبت هایتان شد فهمیدیم که یکدیگرتان رو بسیار یاد کرده اید. خانم سومن راست میگوید زنک جان. شناس میکنم. همسرم زینب. من سومن. از شناسایی شدم. من هم. من باشم رفی. شاد شدم. خانم ما با همسر شما یک ملاقات کاری میکردیم ولی خواستیم که با شما هم شناس شویم. اگر خواهید امشب به خانه شما میآییم باز به ما کلکسیاتون رو نشان میدهید. از تشریف شما خوشحال میشویم. همین خیل نه زنک جان؟ بله مردک جان. این خیل باشد امشب با میخوریم. تا بازدید. اوف جانمان خلاص شد به خدا. امشب در خوراک به خودت یگان نفری دیگر رو بیوب. زینب چون این رفتار نکن. باید در عملیات همسرم باشی. اگر مرم هم همسریتون نمیشوم. زینب التماس همسری من شو. ولی بگو چرا خاموشی؟ جونکم خانم زینب لطفاً تا وقتی که این عملیات تمام می شود همسری مراد شوید. شما از من چی خواستنتون رو میفهمید جنابی مدیر؟ اگر دروغ هم باشد هرگز همسری این آدم نمیشوم. این یک ابله هست. چرا این خیل میگوید جنابی مجید؟ سرم ویران شده است. با جنابی مراد چی شده است؟ آخر او با آداب زیبا جنتلمن و یکی از بهترین کمیسرهای تشکیلاتمان است. تشکر زیاد سردارم. ای جنگیلمون نمیفهمی همین زینب روزی نیست. تو چی مجبورش میکنی؟ میبخش کل یک کارو میکنی که آدم قهرش میکنه. زبید پسرم چی ها میگویی؟ گوش کن تا وقتی که عملیات تمام نشود اینها باید زن و شوهر باشند. همین دختران نمیفورد. تو چی مجبورش میکنی سردارم؟ زبید به سرت چی شده است؟ خانم زینب همچون یک شهروند قرض وطنداریتان را نشون دهید. یعنی جنابی مدیر میدانستم که به وطنتان خدمت میکنید خانم زینب. تشکری زیاد.
خوراکشان را در خانه پدری تو در قصر میخوریم. باید با آنها نشان دهیم که مراد بسیار ثروتمند است. سردارم باشد، دلی من ثروتمند است. همه عملات چی به در خانه ما میگذرونید؟ ای سردارم در این خنکی و اولاد ما را بیرون میکنین چه خیل میشود؟ یگان خانه اگه بیاین خیر نشید اگر آخر خانه را 1 ساعت خالی میکنی، مگر یگان تو یا خورسندی نیست که همشان به اونجا روند 1 ساعت؟ نمیدونم به می کاراتون سر مدر گرفت، به خدا هیچ نمیفهمم. من با آدم های در آثارخانه بوده صحبت کرده، کلید چرا حل میکنم. اکنون چیکار میکنم؟ خیر میرویم زنک جان، برای خوراک شام باید آمادگی بینیم. مراد جان، اگر یک باری دیگر زنک جان بگویی پایت رو میشکنم. حاضر مراد از سری تیر میکنم. زینب چی میگویی همکار؟ بین من و زنم نداره. بدبخت بین حالم زنم میگه. همین خیل نیست؟ تو زن من نیستی مگر؟ مراد در حسابم رسیدی، ما دیگه خدمت داشتن نمیشد. چیکار میکنه داخل؟ یک بار دیگه در پیش من میگیریم میپرونم. گفتم اکای کنان اکا کنان اکا کنی گپ بزن، آخر قربانی چشمانه چاما مگر برای یک دختر مهر زده. سلام علیکم. و علیکم سلام. در کجا میگردی تو؟ همینجایم کو. اینجایم. جورا همین اکای کنان از صبح تو حاضر گپ نمیزند، تک نمیگوید. چه خیلی گپ نمیزند اکای کنان؟ سلام علیکم اکا. اکا برای چی گپ نمیزند؟ سایره میدیونه اکای کنان رو پسند نکرده است. اکای کنان باشد روزه گپ نزدن رو سر کرده است. گلادوف که اعلام کرده روزه گپ نزدن. اما روزه گپ نزدن با روسی گلادوف میشود. این بدبخت روزه رمضان رو نمیگیره. این چه روزه بو؟ من از کجا میدونم آخر؟ این آدم همکنون روزه رو میدارد. آدمایی که گرسنه نشینی اعلان میکنن شوکت میدونه چه خیلی به گپشون دراره جوره. ای کنانی دیوونه، ات خودت که سایره میدیونه تو را نگاه میکده. در آینه یک بار خطا نگاه کن، افتا ببین رنگ قدم قربانی. شوکت بشین. قدم قربان الرژی داره شمورم. شوکت شو بجویت بشین. حاضر هر دویمان را میکشد. خاموشی قربانی چشمانت. سمی میدونی اینجا چی گپ جوره؟ در حقیقت باور کردم که اکای کنان گوشنشینی اعلام کرده. گشنه بود اگه مرا میکشد. خدا را شکر. موی تنام سیخیست. او علیکم سلام هجری. بیا هجری جان اینجا بشین. هجری خوش آمدی. نه چی خبر هجری؟ هجری در وقتش آمدی باور کن. چیکار کردی هجری؟ آبا این هم روزه نوشونوایی رو سر کرده باشد ها؟ آنها هجری؟ او هجری خیلی از روزه شک شد. اکا شما مرا گفته؟ نه این از سال که دیگه ابزده استیم. چی شد از بخیر است؟ تو هم مثل اکای کنان موتم داری؟ نپرس اکای شوکت نپرس. آخر خانواده سنم رو روزی کردم ولی خانگی های ما هیچ روزی نمیشوند. آخر من خیلی خاندار نمیشوم. سری قاق موندم. ای بیامون هجری از برای خدا بهوده گویی نکن. خانگاه دختر راضی باشه خانگاه خودتون چیکار میکنی؟ خانادار شدن گیر. اکای شوکت نمیشود. مادری سنم میگوید که اگر والدانت به خواستگاری سنم نآیند دخترم را به تو نمیدهم اصلا.
خانگی شما که خواستگاری نرن این عیبی ما نیست جیربه چکل با خواستگاری نمیروم چی نگاه داره؟ اکا گاب زدی کوب با خودمون رو ترسوندی با فکرم دولین یکی شوکت پس شده جین بزنند کنون در درن ما جین در آوردی که چکل خانواده ای تو برای خواستگاری سنم نمیروند خانواده ای تو با خواستگاری سنم میروند سیروی دیوانه باشد از من میشود آخیر که کنون کار چخل میشود اینجا را خانه عقدی نکاح میکنیم بهترین فکر چخیل بهترین فکر سمیر تو یکان چی فهمیدی؟ من نفهمیدم سنم و هجری شعبه عقد نکاح جوانان چخل شده؟ بهترین این عقل رو بینا